آرامگاهی ملا محمد جان است، عارف آرستگی هست تاجک تبار. بله، آنچه که ویدا هست، آنچه که تاریخ و تاریخ در گذر است، یعنی که سالهای سال اینجا نامعلوم بود، بالاخره با همکاری استاد محمد حتانور اینجا در سال 1392 بازسازی میشه و بعدم توسط مخین و دانشمندان که در اینجا تثبیت میشه که اینجا آرامگاه ملا محمد جان است و این شکل از بودجه شخصی استاد عطا محمد نور ساخته میشه. اما آهنگ را شاید شما به یاد داشته باشین بیا که بریم به مزار بابا دلبر جان، سیله گل لاله‌زار، ملا محمد جان. همین آهنگی هست که شما میشنوین و شاید شما بر روضه مبارک ارتباط بدین، اما اصلی شخصی که در رابطه با او سروده همین ملا محمد جان است. بمتنید با دید و بازدید داشته باشین جای تاریخی و آثار عتیق و باستانی رو برشون نشان بدید. حضرت شیخ پیغمبر صلی الله علیه و سلم است که در معلومات که اینجا ذکر شده 50 صفحه برشان نازل شده و اولین پیغمبر بود که در دنیا داد و گرفت نقره و طلا را می نمود. بنیادگذار پیمانه ترازو در دنیا بود و از کان را بیرون نبود و از هر نوع داد و گرفت معامله طلا و نقره و از این قبیل می کرد. در کل در بلخ در بالا حصارش این زیارت موقعیت دارد. با این بزرگی و گفته میشه که آدم های سابق با امو پایکر، با امو جسامت، این آدم های خیلی بزرگ بودن. این تنها مقبره یک شخص است که از شیخ صلی الله علیه و سلم گفته میشه. چیزایی که میتونه که در ذهن آدم خطور بکنه، اما با ما باشین اشاره معلومات های دیگر هم هست که با شما یک جا شرک بسیدیم. در کل معلوماتشان روی این نوار سنگی که میاین داخل زیارت میشین میتونین معلومات اخذ بکنین و در باره شیخ صلی الله علیه و سلم که گفته میشه آرامگاهش در بلخ در اینجا. با مسافر خاکسار در اینجا ولایت کنالا منجا در این زیارت مجاور هستن. مدن ما در اینجا سنه 1330 و 40 سال در خود کافشای ولی ما در این زیارت آجی صاحب در مورد زیارت معلومات بتین که چه زمانی است؟ چرا که ما را وزارت میشناسه کل لگیم والی ولستان کل خواه خواه میروانی اب کنالا که آمدیم اینجا پدر ما بود 20 سال او را 700 ماش میداد در شاه داود باغوانی او ما که آمدیم اینجا ما باقی تازاری سالانه در از اوقاف و اجاره میتیم 40 سال ما اینجا تیر کردیم برادر گل در خود کاشای ولی از جمله اصحاب رسول الله مبارکت از جنگ بدر از قراش اینجا در افغانستان در وقت عثمان غنی صاحب آمده اینجا اینجا که آمده اب بیادر آمده اب بیادرش هم بیادر کلش به شهادت رسیده اینجا خوجا باجای ولی خوجا باقصور ولی خوجا بازار ولی خوجا عبدالله انصاری صاحب خوجا پارشای ولی اینا کل بیادر هاست از اولادای ابو بکر صدیق صاحب اینا او اینجا ما 40 سال تیر کردیم از سال 59 آمدیم پدرم وفات کرد ما اینجا آمدیم چل سال وزیفه مبارک اجرا که باقی شامی کنم منطقه جارو میکنم
دولت اجاره میتیم. خوجکشای ولی از چگونه یک شخصیت بودن؟ شخصیتی سقاو بوده سب اول. اول در عربستان سقاو بود، سقاو آمی چلنده جنگ بدر در قرش. بعد از وفات عظیم پیغمبر علیه السلام که اینجا آمد نور نبوت شدید، بعد از اینجا آمد آب بیادر آمده با تقسیم شده در این آدم این منطقه در جنگ این اینجا در بلیسار قلعه کپری بوده این ها کل لگی اینجا به شهادت رسیده کل لگی تن همین نیست بیادر ارگیر شم اون طرف پس کجا بازه بری دو تجد سمنگان است خسر مبارک یعنی پشت سر شد خسر برای شد کل لگی شد بیشتر گفتین کسایی که جمعه بعضی کرامات دارن مثلا چی؟ یادت مرضای پلاچ، مریقا، زردی، کبوتلپا، زبانبان، طویللزه اینا ای مبارک خود کاسه ولی سنگ داره دمو سنگ آو میندازه آویش هم میخوره خداوند تعالی شفا میتن دو کلمه محمد رسول الله نوشته دو سنگ آیت کرسی نوشته او آواز اون سنگ در کجا موقعیت داره؟ چی سنگایش؟ سنگایش حال پروژه کشی دوام سر میدان اون کل گیم جمع خواه ایسا بیشتر کیا اینجا میان؟ مردم های بیرونی میان؟ مردم های داخلی میان؟ مردم مزار می، کابل می، قندار می. از کشورهای بیرونی هم می؟ نه نه از خارج نمی. خارجی هم می؟ نه نه. خواه. سلامت باشین یا صاحب تشکر. شما را خدا من طلب. عمری دراز بیتا جانی جون بیتا. سلامت باشین. جاری دولت استی خدا شما را کم نکنه. قربانتان. سلامت. بخیر آمدی و بخیر دخانی تان. قربانتان. سلامت باشین یا صاحب تشکر از شما که تا کنون ما رو بینداستین همراهی بکنین جای دیگر هم کوتاه کوتاه بر شما معرفی بکنین. هارمگوی جوانمرد قصاب است که در بلخ موقعیت داره و همچنان نگفته نمونه کسانی که در ایجا میان و خاصا کسایی که مریض دارن یا که مشکلات دارن اینجا درختی هست با گفته خودشان به عقیده بعضی ها که یک کنده درختی هست که در خود آرامگاه و در اینجا میخ میکوبند تا درد و مشکلات خودت برای درخت انتقال بدن یعنی کسی که مریض دندان درد است جان درد است با درد است هر مرضی که داره اینجا به عقیده خود یک میخ میکوبند و تمام درد و مشکلات خود خلاص میشه و گفته خودشان البته اما در این درخت ما میبینیم که هیچ جایی برای میخ کوبیدن نمانده که ما هم یک تا میخ بزنیم و تعداد مردم هایی که زیاد آمده چکش هم باید میخ آماده است نمیفهم کجا بزنیم هر پیشتر هم دوستای ما اینجا میخ کوبیدن همه جایی نمانده که اینجا باید ما یک میخ بکوبم و شکر خدا سعدمند هستیم اما بادم حتی دم پایین هم جای نمانده تا که یک جای ما پایین این قسمت میزنم که هیچ کس کنده نتانشه کشنه نتانه پس دوباره درخته که پر میخ هست یعنی میهست حاصلش میخ شده یک تو هم به خاطر کامرمان ما میزنم این اینجا سایست همینجا اجمال جان چون بیشتر مصرف است درد زیاد است کمر میخ کوب شد از اینجا در بلخ یا در مزار شریف آرامگاه یا آثارات تا
تاریخی و بیشتر دیده میشه و هر و خصوصا حقیقی که ما مردم داریم یا بعضی از مردم های هموطنان ما دارن به نحو مختلف میان هم دید بازدید میشه باشن هم تفریح برشان میشه و هم مراد و نیت که دارن از اینجا تقاضا میکنن تا به مراد مقصد خود برسن. پس ما را همراهی بکنین جاهای دیدنی و همچنان آثارهای تاریخی و باستانی را میتونین با دریچه خالد اسکی پرودکشن بیننده باشین. سپاس از شما، ما را همراهی بکنین. اینجا هم آرامگاه رابعه بلخی است. رابعه بلخی اولین بانویه که در زبان فارسی شعر می سرود و از زمان سامانیان و تبار حرب بود و همچنان ما آمدیم امروز از بلخ دیدن بکنیم، از اینکه زیارت هایی که در اینجا هست، آرامگاه های اشخاص بزرگی که از دیدن داشته باشیم و برای شما گزارش های مقبول زیبا را هم و همچنان یادتان نره که ما جاهای دیگر هم می رویم و رابعه بلخی خانمی که در سده چهارم هجری قمری زندگی میکرد و همچنان بلخی که امروز جایگاهی که آرامگاه اشخاص بزرگ و همچنان جایگاه آثار تاریخی و حتیقه که از سالهای سال در اینجا پابرجا هست، خیلی میتونه سیاحین و توریست که در اینجا میاد جلب بکنه و بتونه عاید خوبی داشته باشه. اما متاسفانه در این سالهای اخیر وضعیت و بعضشان بازسازی شده اما بعضشان تا هنوز بازسازی نشده. به این مناسبت ما هم تصویری داریم از شما، پس ما را همراهی بکنین بیا با هم یک جا از آرامگاه رابعه بلخی دیدن داشته باشیم. پس با هم یک جا اینجا هم آرامگاه رابعه بلخی هست که در این سالهای اخیر توسط پروژه های ساخته شده و برای ظاهرین یا سایرین که می از دیدن میکنن و میتونه از نگاه آثار تاریخی یا از آثار عتیقی ارزش فرهنگی افغانستان بیشتر و بیشتر بسازه. به نسبت دعایی هم میداشته باشیم برای شما ما را همراهی بکنین. انشاءالله ما در خدمت شما هستیم و در ضمن هموطنان مهربان ما در گوشه و کنار بلخ هستیم تا بتونیم چیزایی که خیلی خوبتر و برای شما هموطنان ما ارزش داره و تصویر بکشیم و معلومات هایی که داریم همراه شما شریک بسازیم. در کل در بلخ آرامگاه اشخاص هنری و فرهنگی و همچنان از رابعه بلخی، ابونصر پارسا، عیاران، نوگنبد، اینا جایگاهی هست که در بلخ موقعیت داره و بیشتر از اینا. پس در اخیر ما رو همراهی بکنین، جای دیگر هم هست که بریم. اینجا هم مسجد ابونصر پارسا هست که از سالیان سال گذشته تا و اکنون در بلخ موقعیت داره. در این مسجد هم روزانه ده ها الی صد ها نفر می آمدن به خاطر نمازگذاری، اما به مناسبت قرنطینه که است امروز در مسجد بسته شده و فقط تصویری که ما گرفتیم میخواستیم برای شما معلومات بدیم که مسجد خوبش کجا نصر در کجاها موقعیت داره و چگونه یک جای هست که واقعیت خیلی جای مقبول زیبا و همچنان از گوشه و از کنارش از آثار عتیقه دیده میشه. به این مناسبت بیم با هم یک جا دیدن داشته باشیم و از این مسجد زیبا و مقبول هم گزارش داشته باشیم.